ای برادر، قصه چون پیمانه است، معنی اندر وی مثال دانه است. دانه معنی بگیرد مرد عقل، ننگرد پیمانه را گر گشت نقل. سلام. داستان دیگه ای از مثنوی معنوی برای شما میخونم. این داستان رو از دفتر اول مثنوی انتخاب کردم و داستان کوتاهیه با عنوان ماجرای نحوی و کشتیبان. آن یکی نحوی به کشتی در نشست، رو به کشتیبان نهادان خودپرست. گفت هیچ از نحو خواندی؟ گفت لا. گفت نیم عمر تو شد بر فنا. دل شکسته گشت کشتیبان ز تاب، لیک آن دم کرد خامش از جواب. باد کشتی را به گردابی فکند، گفت کشتیبان بدان نحوی بلند. هیچ دانی آشنا کردن بگو. گفت نی ای خوش جواب خوب رو. گفت کل عمرت نحوی فناست، زان که کشتی غرق این گرداب هاست. محو می باید نه نحو اینجا بدان، گر تو محوی بی خطر در آب ران. مرد نحوی را از آن در دوختیم، تا شما را نحو محو آموختیم. داستان تموم شد. مولانا به سیاق متداول خودش داستان رو برای داستانگویی تعریف نمیکنه. داستان رو میگه برای اینکه به سرعت ذهن ما رو آماده کنه و ببره به سراغ اون معنایی که در لایه‌های زیرین داستان پنهان کرده. در داستان نحوی و کشتیبان اگر یه مروری بخوایم بکنیم، ماجرا از این قراره که یه شخصی که دانشمند علم نحوه، یعنی دستوردان عربیه، داره سوار کشتی میشه و بعد با تفاخر به اون کشتیبان میگه تو هیچ اصلا بلدی که مثلا علم نحو چیه. اون بنده خدایی که کارش دریاداری و دریابانیه، کشتیرانیه، میگه که نه من نمیدونم، هیچی از علم نحو نمیدونم. میگه پس نصف عمرت برفنا شد. کسی که نحو ندونه نصف عمرش برفناست. میاد سوار کشتی میشه و کشتیبان او رو به وسط دریا میبره، در حالی که دل شکسته شده، ناراحت شده و منتظر انگار یه فرصتیه که تلافی بکنه و این فرصت به سرعت دست میده وقتی که دریا طوفانی میشه. وقتی که دیگه اون علم نحوی که این دانشمند علم نحو این همه روش تاکید کرده بود و انقدر افتخار میکرد بهش، دیگه کارایی براش نداره. اونجاست که رو به اون میکنه، میگه که تو شنا بلدی بکنی؟ تویی که انقدر سرمایه گذاری کردی برای یاد گرفتن علم نحو، آیا ابزاری رو داری که در دل این دریای طوفانی بتونه تو رو نجات بده؟ و کشتیبان اونجا، نحوی اونجا میگه که نه من از شناگری هیچی نمیدونم. میگه که پس تمام عمر تو به فنا رفت. و داستان عرض کردم تموم شد اینجا. نکته‌ای که تو این داستان وجود داره و شاید بشه گفت که در دل این داستان نهفته است، اینه که مولانا به ما اینجا میگه که شما بسیار بسیار زیاد از وقت و سرمایه و انرژی روحی و معنوی و جسمی خودتون رو صرف میکنید برای به دست آوردن چیزهایی که اون چیزها وقتی که شما در یک تنگنایی قرار میگیرید، وقتی که دچار یک اضطراری میشید، میبینید که دیگه برای شما کار نمیکنه. در واقع این دریا منظور همون تلاطم هایی که انسان ها درش گرفتار میشن، ولی اون علم نحو فقط در جایی به کار میاد که همه چیز آرومه و آدم ها در یه روال عادی زندگی به سر میبرن.